أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون، أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون، أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون، أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون، أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو الحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم. أحسنت، بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، درس امروز ما آیات 57 تا 96 سوره الواقعه خواهد بود. موضوعاتی که در این درس بیان می شود: اولا الله متعال
در آغاز دلایل متعددی را بر اثبات توحید و قیامت ذکر میکنه و سپس اثبات قرآن را بیان میکنه الله متعال و در اخیر سه گروهی را که قبلا برای ما معرفی کرد جایگاه آنها را در بهشت و جنت، وضعیت و حالت آنها را در هنگام سکرات الموت یا جان کندن بیان میکنه که در آنجا آن سه گروه چی وضعیت دارن و در اخیر هم به حقانیت قرآن میپردازه و سپس به حمد و ثنای پروردگار دستور میدهد. دلیل اولی که الله متعال اینجا دلیل عقلانی که بر اثبات توحید و قیامت ذکر میکنه، خلقت خود انسان را به عنوان دلیل پیش میکنه. الله متعال میفرماید نحن خلقناکم فلولا تصدقون. نحن خلقناکم، ما آفریدیم شما را، فلولا تصدقون، پس چرا آفرینش دوباره را یا بحث بعد الموت را باور نمی کنید؟ چرا زندگی دوباره را باور نمی کنید در حالی که شما می دانید زندگی اول را که خلق کرده ما خلق کردیم، بار اول را ما خلق کردیم. از همین خلق بار اول، از خلقت اول باید شما بفهمید که خلق دوم و برانگیختن دوباره زنده کردن نیست. پیش الله متعال کدام مشکلی نداره. نحن خلقناکم، ما شما را خلق کردیم در خلقت اول که شما نبودید، ما به وجود آوردیم شما را. فلولا تصدقون، پس چرا باور نمی کنید خلق دوباره را و بحث بعد الموت را؟ لولا برای برانگیختن و تحزیز اینجا استفاده شده و مفعول تصدقون محذوف است که تقدیرش چی میشه در این ترجمه که کردیم؟ لولا تصدقون البعث، شما چرا زندگی دوباره را باور نمی کنید و تصدیق نمی کنید؟ افرأیتم ما تمنون، الله متعال در مورد خلقت اول اینجا تفصیلی ذکر میکنه. افرأیتم ما تمنون، شما خبر دهید یا اینکه آیا شما خبر دارید، میدانید چیزی ما تمنون درباره آن چیزی که تمنون می اندازید، درباره نطفه منی که شما می اندازید در رحم همسرانتان. افرأیتم معنای تحت لفظش چی می شود؟ آیا شما دیدید؟ اما در اسلوب قرآنی اینجا به معنای اخبرونی می آید، شما به ما خبر بدهید در مورد آنچه که تمنون القا یا انداختن منی در هنگام همبستری در رحم همسر. امن یمنی، این صیغه جمع مذکر مخاطب است از باب افعال. امن یمنی وقت استفاده می شود که منی در هنگام همبستری و جماع خارج شود. اگر منی بدون همبستری و بدون جماع بیرون شود، باز از باب ثلاثی مجرد استفاده می شود، منی یمنی. اانتم تخلقونه، آیا شما را خلق میکنید؟ یعنی نطفه منی که از مرد در رحم همسرش می رود، این یک نطفه آب ناچیزی هست، آب حقیری هست، به ارزش هست.
و مراحلی که الله متعال این را خلق میکنه. این کار را شما میکنید یا الله میکند؟ انتم تخلقونه، آیا شما او را خلق میکنید از این آب ناچیز که در جای دیگر ماء مهین برش گفته میشود؟ آیا شما این را از مراحل متعدد که اول به صورت همین آب 40 روز میباشه، باز علقه جور میشود، باز مضغه جور میشود و باز به او لحم و استخوان آفریده میشود، آیا شما این کارها را میکنید؟ از آب منی طفل را خلق میکنید یا اینکه ام نحن الخالقون، یا اینکه ما هستیم آفریدگار و آفریننده که ما از او آب منی ناچیزی که مرد در رحم همسرش در هنگام همبستری می اندازد، ما از او طفل را خلق میکنیم. بدون شک جوابشان چی خواهد بود؟ که الله متعال این کار را میکنه. اونها که خودشان که نمیتونن، خالق الله متعال است. سپس الله متعال میگوید که نحن قدرنا بینکم الموت، تنها خلق ما نکردیم، موت هم از جانب ما هست. نحن قدرنا بینکم الموت، نحن قدرنا، ما مقدر گرداندیم، بینکم در میان شما انسان ها، الموت مرگ را، که امروز یکی میمیره، فردا دیگری، پس فردا دیگری، ما موت را در میان شما مقدر گرداندیم. همانگونه که خلق کار ماست، آفرینش و پیدا کردن کار ما هست، موت دادن و مرگ دادن نیز کار ما هست. و ما نحن بمسبوقین، و ما نیستیم سبقت گرفته شده. مسبوق چه معنا؟ کسی که در مسابقه عقب بمانه. یکی ما سابق داریم، کسی که پیش شود. مسبوق کسی که بر او سبقت گرفته شود و عقب بمانه. اینجا به معنای چی است در مسابقه کسی که مسبوق شود؟ یعنی مغلوب شود. و ما نحن و ما نحن بمسبوقین، و ما نیستیم مغلوب. مسبوق یعنی کسی که در مسابقه دیگر رو از او سبقت بگیرن. و ما نیستیم که از او پیشی گرفته شده باشه. و ما نیستیم بمسبوقین، مغلوب و شکست خورده و عاجز. ما مغلوب نیستیم. از چی مغلوب نیستیم؟ علی ان نبدل امثالکم، ما مغلوب نیستیم از این که تبدیل بکنیم، ان نبدل، این که تبدیل بکنیم، امثالکم، همسان شما را، این که شما را تبدیل بکنیم هم مثل شما را خلق بکنیم، یک قوم، یک گروه دیگر را خلق بکنیم. ما عاجز و مغلوب نیستیم در این کار. نحن قدرنا بینکم الموت، این جمله خلاص میشه. و ما نحن بمسبوقین مرتبط با چی است؟ علی ان نبدل امثالکم، ما مغلوب و عاجز نیستیم از اینکه تبدیل بکنیم شما را به همسان شما، یعنی یک گروه دیگر مثل شما را بیاریم. امثالکم، امثال شما را، یعنی ذات شما را کلا تبدیل بکنیم، ذوات دیگری بیاریم. یا اینکه امثالکم جمع مثل به معنای صفات، صفات شما را، صفات خلقی و خلقی شما را تبدیل بکنیم، مخلوق دیگه از شما بسازیم. یا کلا به جای شما مثل شما ذات را تبدیل بکنیم، مخلوق دیگری بیاریم، انسان‌های دیگری. یا اینکه شما را صفاتتان را تبدیل بکنیم، ذات باقی بمانه، صفات چه تبدیل بکنیم. مثلا فعلا دست و پا و گوش و چشم شما به شکل و هیکل کسی را تغییر بدیم، به یک شکل و هیکل دیگری بسازیم. هر دوش درست است و هر دوش نزد الله متعال مشکل نیست. ذوات را تبدیل بکنه یا صفات را تبدیل بکنه. الله متعال در جای دیگر چی میفرماید؟ ان یشأ یذهبکم ایها الناس، الله بخواهد، این یشأ، اگر الله بخواهد، یذهبکم، شما را میبرد، از بین میبرد، شما را ختم میکنه. ایها الناس، ای مردم، و یأتی بآخرین، و میارد قوم دیگری را، گروه دیگری را جانشین شما میگرداند. و کان الله
علی ذلك قدیرا، الله بر این کار قادر است و این کار نزد الله متعال هیچ مشکلی نداره. خب و ما نحن بمسبوقین على ان نبدل امثالکم، ما مغلوب نیستیم، سبقت گرفته شده و پیش گرفته شدگان نیستیم، على ان نبدل امثالکم، بر این که تبدیل بکنیم ذوات شما را، امثالکم ذوات شما را یا صفات شما را، هر کدامش که مراد شوه می شود، و ننشئکم فیما لا تعلمون، و بگردانیم شما را، ایجاد بکنیم شما را، فیما لا تعلمون، فیما در عالمی که لا تعلمون از او چیزی نمیدانید، یا در حالتی که در مورد او چیزی نمیدانید. و ننشئکم فیما لا تعلمون، و بیافرینیم شما را، و ننشئکم بیافرینیم شما را، ایجاد بکنیم شما را، خلق بکنیم شما را، فیما لا تعلمون، فیما در شکل و صورتی که در عالمی که لا تعلمون در مورد شما چیزی نمیدانید، نه در مورد او عالم و نه در مورد شکل و صورتی که شما را بیافرینیم. مراد از فیما لا تعلمون اینجا ما میشه به معنی شکل و صورت باشه، و ننشئکم شما را می آفرینیم فیما در شکل و صورتی که لا تعلمون شما نمیدانید، در شکل و صورت شما را می آفرینیم که شما در مورد او نمیدانید، برایتان معلوم نیست. یا اینکه ما به معنای صفت و هیئت باشه، شما را در صفات و حالات می آفرینیم که برای شما معلوم نیست. یا اینکه ما به معنای بحث و آفرینش در عالم دیگر هست، ما شما را در عالم دیگر، و ننشئکم می آفرینیم شما را فیما در عالم دیگر لا تعلمون که شما در مورد آن چیزی نمیدانید، در مورد زمانش نمیدانید، چه زمان بحث بعد الموت است که ما در اونجا شما را دوباره می آفرینیم. ولقد علمتم، و تحقیق شما دانستید. اینجا الله متعال دلیل خلقت اول را برای اثبات قیامت، تا که مردم در مورد خلقت اول فکر بکنن، تفکر بکنن و به قیامت و زنده شدن دوباره ایمان بیارن، آخرین دلیل را اینجا ذکر میکنه. الله متعال چی میگوید؟ ولقد علمتم، و تحقیق شما دانستید، النشأة الاولى، خلقت اول را، خلقت اول را شما دانستید. برابر است که مراد از خلقت اول آدم علیه السلام باشه که اولین بشری خلق شد، در مورد او هم فهمیدین که چطور خلق شده، ما خبر دادیم در قرآن برایتان. یا در کل انسان ها شما دیدید که خلقت اول چگونه می شود. مردی با همسرش همخوابی و همبستری می کند، معنی که در رحم او می اندازد، نطفه ناچیز و به اهمیت و به ارزش هست. ما از همین نطفه در مراحل متعددی ایره به انسان تبدیل میکنیم و از او طفلی با وجود میاریم، به دنیا میآید، بعد بزرگ میشه. شما این مراحل را دانستید، دیدید، فرزندانتان را دیدید که چطور خلقت اول صورت میگیره. فلولا تذکرون، شما وقتی که نشأت اول و خلقت اول را فهمیدید، پس چرا از او پند نمیگیرید که اللهی که میتونه و قادر است از این آب ناچیز انسان را از این مراحل گذرانیده خلق میکنه، خود دوباره زنده کردن پیش الله متعال که کار ساده‌تر و آسانتر نسبت به ای است. شما که خلق اول را دانستید، پس چرا این خلق اول باعث نمیشود که شما به خلق دوباره ایمان بیارید؟ فلولا تذکرون، پس چرا عبرت نمیگیرید از این امر، از این خلقت اول، به حقانیت قیامت، به حقانیت رستاخیز و معاد، به حقانیت دوباره زنده شدن؟ چرا
پند نمیگیرید. این دلیل اولی بود که الله متعال برای اثبات توحید و اثبات قیامت از خلقت خود انسان استدلال کرد. حالا از کشت و زراعت الله متعال برای اثبات توحید و معاد استدلال میکنه. چی میگه؟ افرأیتم ما تحرثون، آیا خبر دارید یا خبر دهید شما ما را ما تحرثون در مورد آنچه که شما کشت میکنید، در مورد آنچه که شما کشت میکنید. تحرثون کشت میکنید. تحرث حرف به معنای قلبه کردن زمین است که زمین را قبل از این که زارع و فلاح و دهقان در او چیزی بکاره او را باید اول تورو بکنه، قلبه بکنه، بعد در او تخم را باید بشانه، بذور را بیندازه. خب حالا قلبه را زارع میکنه، تخم را هم میپاشه، بعد از او چیزی بعد سیازی هست؟ نه خیر، هیچ چیز دیگه بعد سیازی نیست. مثل همان نطفه منی که مرد فقط هم بستریش هم میکنه، منیش رو خالی میکنه و میروه، بعد از او بعد سیازی چیزی دیگه نیست. اینجا زارع و دهقان هم زمین را قلبه میکنه و تخمش را میپاشه. افرأیتم، خبر دهید شما، ما تحرثون در مورد آنچه که کشت میکنید، یعنی قلبه میکنید، اونجا تخم میپاشید. بعد از این انتم تزرعونه ام نحن الزارعون، آیا شما او را میرویانید؟ انتم، آیا شما تزرعونه میرویانید آن را، ام نحن الزارعون، یا اینکه ما هستیم رویاننده، یا ما او را میرویانیم. شما او را میرویانید یا اینکه ما او را میرویانیم. حالا تخم را در زمین قرار دادن یا نهال را در زمین قرار دادن کار را شما کردین، بعد از ایش وظیفه شما نیست، این به دست الله متعال است. ما میبینیم که بعضی وقت ما اگر 10 سر تخم گندم بپاشیم یک سال چقدر حاصل میگیریم، سال دیگه میبینیم که نصف میشه، سال دیگه میبینیم که اصلا هیچی نمیشه. یعنی رویدنی از او، کمی و زیادی از او، همه چیز از او به دست الله متعال است. باری اصلا هیچ چیز نمیگیره دهقان از زمینش. خب اگر زارع دهقان باشه باید هر سال استفاده بکنه، خساره نکنه. خساره از کجا میاد؟ خودش میخواد که خساره بکنه؟ نه خیر. پس بعضی وقت نفع میکنه، بعضی وقت خساره میکنه. اینجا واضح است که ذات دیگه اینجا دخیل هست، این به دست خود دهقان نیست. اینجا ذات دیگری است که ایرا میرویاند. سالی ببارانی بیا شاید نروید، شاید مشکل آبش را اگر حل بکنیم بادی آمده ایرا خراب بکنه، یا حشراتی آمده زراعت را از بین میبرن، خراب میکنن و غیره. انتم تزرعونه، آیا شما میرویانید او را، ام نحن الزارعون، یا ما میرویانیم او را. یعنی لو نشاء، اگر ما بخواهیم، لجعلناه حطاما، البته میگردانیم آن را حطاما، ریزه ریزه کا میگردانیم. فظلتم تفکهون، پس شما باقی میمانید در شگفت و تعجب، شما در شگفت و تعجب فرو می روید. اگر ما بخواهیم کشت و زراعت را به چی تبدیل میکنیم؟ کاه، حطام، ریزه ریزه شده، خشک شده، از بین رفته، پرپر شده. اگر ما بخواهیم کشت و زراعت را چی جور میکنیم؟ کاه خشکیده و پرپر شده، از بین رفته، خلاص. فظلتم تفکهون، پس شما میگردید تعجب کنندگان، تعجب میکنید، شگفت آور میشوید، حسرت میخورید. چی میگویید در وقتی که در شگفت و تعجب میشوید؟ از حسرت میگویید که انا لمغرمون. بعضی سال
دهقان کشت میکاره، برای حاصل گرفتن میره که چیزی نیست، همه از بین رفته، ریزه ریزه شده، حیوانات خورده، پرندگان آسیب رسانده یا حشره دیگری او را از بین برده. اونجا چی میگوین؟ انا لمغرمون، یقینا ما توانی شدیم. انا لمغرمون، یقینا ما توانی شدیم، نقصان کردیم، زیانمند شدیم. بل نحن محرومون، بلکه نه تنها زیانمند شدیم، بل نحن محرومون، بلکه ما کلا محروم هستیم، چیزی به دست ما نمانده، محروم و بدنصیب هستیم ما. مغرم زیانمند شدن یعنی یک مقداری از او زراعت بگیری، اکثرش از دست بدی. محروم نه چیزی به دست نیاید، کلا بی نصیب باشی. در هر دو صورت خساره کننده ضارع هست. انا لمغرمون، یقینا ما زیانمند شده، زیانمند گشتیم، توانی شدیم. بل نحن محرومون، بلکه ما محروم شدیم، اصلا به حصه و به سهم شدیم، سهم و نصیبی برای ما از زراعتمان نرسید. الله متعال اینجا انسان را متوجه می سازد، ذاتی که این زراعت و زرع را کشت را خلق میکنه، او را می آفرینه، بزرگ میکنه تا که به صاحبش از او نفع برسه. گاهی به خاطر امتحان و آزمایش قحطی میآید که او را از بین میبره الله متعال، تا ببینه بندگان من در کدام حالت مرا یاد میکنن، آیا در هر حالت اینها مرا یاد میکنن یا نه. وقتی که در مشکل واقع شدن مرا صدا میزنن، وقتی که مشکل از سرشان رفع شد پس به شرکشان رو میارن، کاری را که مشرکین قریش میکردن. وقتی که مصیبت بالایشان میآمد، وقتی که موجهای بحر متوجهشان میشد، وقتی که کشتی خود را نزدیک به غرق شدن میدیدن، دعوا الله مخلصین له الدین، فریاد میکردن الله را با اخلاص، دین و عبادت و دعا را خاص برای الله میکردن. میگفتن ای الله ما را از اینجا نجات بده، دیگه با تو کسی را شریک نمیاریم. وقتی که خود را در مصیبت ناچار میدیدن، دیگه چاری ندارن، و تنهایی و خالصانه مخلصانه الله را صدا میزدن که ما را از اینجا نجات بده ای الله، دوباره به تو کسی را شریک نمیاریم. لات و عزا و منات و غیره بت‌ها را دیگه عبادت نمی کنیم، ما را یک بار از اینجا نجات بده از این مشکل. الله متعال میگوید وقتی که ما آنها را نجات میدادیم، به خوشکمی می رسیدن، سر خانه و کاشانه خود که می رسیدن، باز به شرک خود روی می آوردن. این عادت کی بود؟ مشرکین قریش. امروز تعداد ما مسلمان ها متاسفانه همینطور هستیم، فقط در مشکلات الله را یاد میکنیم و سراغ الله متعال می رویم. وقتی که در ناز و نعمت و خوشی ها مصروف بودیم، در دنیا غرق شدیم، الله را، حقوق الله را نادیده میگیریم و فراموش میکنیم و غافل میشویم. الله متعال از غفلت نجاتمان بدهد. اینجا الله متعال کشت و زراعت را که آفریننده حقیقی او الله متعال هست، آفریدگار حقیقی او الله متعال است، الله متعال به عنوان اثبات دلیل توحید و اثبات دلیل قیامت ذکر میکنه. اللهی که خالق این کشت و زراعت هست، او مستحق عبادت هست. اللهی که این کشت و زراعت را به این شکل از مراحل متعدد گذرانیده او را خلق میکنه، زنده کردن دوباره شما پیش او ساده و آسان است. پس شما باید به او باور بکنید و ایمان بیارید. سپس دلیل دیگری الله متعال ذکر میکنه، همون گونه که خلقت انسان مهم است، بعد از او
کشت و زراعت برای زندگی انسان مهم است. حالا در مورد آب میگوید که آب نیز هم برای تداوم زندگی بشر هم برای تداوم کشت و زراعت حیاتی است. بدون آب نمیشه. حالا الله متعال در مورد این نعمت میگوید که پایان کننده آب کی است؟ افرأیتم الماء الذی تشربون، خبر دهید شما. افرأیتم، اخبرونی، خبر دهید مرا. الماء الذی، در مورد آبی که تشربون، می نوشید او را. در مورد آب خبر دهید که شما آن را می نوشید. آب زلال، آب صاف، آب شیرین که می نوشید از چشمه ها، از دریاها، از چاه ها. انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، آیا شما او را پایین می کنید، فرود میارید، من المزن، از ابرها، مزن ابرهای پر از آب، ام نحن المنزلون، یا ما فرود آورنده حقیقی آن آب هستیم. چاه شما میکنید، دریاها را میبینید، چشمه ها را میبینید. آب این هم از کجا میآید؟ از آسمان الله متعال میفرسته. اگر یک سال قحطی بیاید و باران نشود، این چاه ها خشک شوند، دریاها خشک شوند. پس آب را الله متعال پایان میکند با یک نظام و سیستم عجیبی. الله متعال این آب را از بخار بحرها برداشته، ابرهای بزرگ ساخته، سپس توسط بادها او را به هر منطقه و شهری که میخواه اونجا بباره میبره اونجا، بالای اونها پایین میکنه و میبارانه. در مورد آب خبر دهید که می نوشید او را. آیا انتم انزلتموه، آیا شما او را پایان آوردید، فرود آوردید، من المزن، از ابرها، از ابری که پر از آب هست، ام نحن المنزلون، یا اینکه ما پایین کننده و فرود آورنده حقیقی آن آب هستیم؟ قطعا که الله است. پس چرا به توحید الله باور نمی کنید، ایمان نمیارید؟ چرا تنها او را نمی پرستید؟ چرا به قیامت ایمان نمیارید؟ اللهی که میتونه از بحرها، از بخار بحرها، آب را توسط ابرها و ابر را توسط بادها حرکت داده به هر منطقه و هر سرزمینی که بخواه آب میبره و میرسانه. خدایی که این کار را بتانه، خلقت دوباره انسان، چه مشکل است که شما این کار میکنید؟ لو نشاء، اگر ما بخواهیم، جعلناه اجاجا، میگردانیم این آب را شور و تلخ. اجاج، شور، شوری که به تلخی بزنه، از شوری زیاد. فلولا تشکرون، پس چرا شما شکرگزاری نمی کنید؟ اگر ما این آب را شور و تلخ بسازیم، نه کشت و زراعت شما از این آب استفاده کرده میتونه، نه خودتون و مواشیتون از این آب استفاده کرده میتوانید. حالا ما این آب زلال و صاف و شیرین را که برای شما پایین میاریم، به شکل نهرها، دریاها جاری میسازیم، به شکل چشمه ها و چاه ها از زمین بیرون میکنیم. این همه نعمت های من است. خالق این همه، آفریدگار حقیقی این همه من هستم. پس چرا عبادت مرا نمی کنید؟ چرا به توحید رو نمیارید؟ چرا تنها مرا نمی پرستید؟ و چرا به قیامت ایمان نمیارید؟ این نعمت هایی که من براتان ارزانی نمودیم. المزن چه معنا؟ ابری پر از آب گفتیم، درست؟ دلیل دیگری اینجا الله متعال ذکر میکنه. دلیل دیگری اینجا الله متعال ذکر میکنه که او آتش است، که برای زندگی و تداوم زندگی بشر آتش نیز حیاتی و مهم هست. بدون آتش هم زندگی نمیشه. انسان خلق شد، کشت و زراعت کرد، آب داشت. خب اگر آتش نباشه، از این آرد و گندم و برنج چیزی ساخته نمیشه که. آبم هست، آردم هست،
آتش نباشه ما رو پخته نمیتونیم چیزی. پس آتش مخلوق دیگری از مخلوقات الله متعال است که برای ادامه و تداوم زندگی بشر به مصلحت انسان هاست. امروز این کارخانه ها، صنایع، همه اینها روی چی است؟ روی آتش است. پس آتش نیز از نعمتهای الله متعال است که برای مصلحت زندگی بشر حیاتی هست. الله متعال چی میگوید؟ افرأیتم النار التي تورون، اخبرونی، خبر دهید مرا در مورد آتشی که تورون او را می افروزید، او را در می دهید، می سوزانید. آتشی را که می افروزید. تورون از باب اورا یوری ایراان، اورا یوری از این باب است، به معنای برافروختن و آتش افروختن، آتش زدن، آتش کردن. خبر دهید شما در مورد آتشی که او را می افروزید. انتم انشأتم شجرتها، آیا شما به وجود آوردید، ایجاد کردید؟ انتم انشأتم، آیا شما خلق کردید شجرتها، درخت آن را، چیزهایی را که شما می سوزانید، آتش از چوب، از هیزم، یا امروز از گاز و غیره، آیا شما او را خلق کردید، درخت آن را؟ ام نحن المنشئون، یا اینکه ما خلق کننده هستیم؟ الله متعال خودش جواب میدهد نحن جعلناها، ما او را گرداندیم، خلق کردیم آتش را. چی؟ تذکرةً، پند و نصیحت برای شما که آتش را شما ببینید، نعمت دیگری از نعمتهای الله که از او استفاده میکنید و قدرت الله متعال پی برده به وحدانیت او ایمان بیارید و بر روز قیامت ایمان بیارید. به این خاطر او را تذکره گرداندیم، پند و نصیحت و عبرت گرداندیم، آن را وسیله یادآوری گرداندیم و متاعا و وسیله استفاده قرار دادیم. متاع اسبابی که از او برای حاجات خود انسان استفاده بکنه. و متاعا و متاع گرداندیم آتش را للمقوین، برای مسافرین، برای مسافرین. المقوین بعضی ها میگن که معنای مسافرین است و بعضی ها را به معنای فقرا میکنه. اما هر کدامش که مراد باشه، همه مخلوقات برابر است که غنی باشه یا فقیر باشه، مسافر باشه یا در خانه باشه، از آتش استفاده میکنه. این نیاز همگی است. پس الله متعال میگوید که ما آتش را تذکره قرار دادیم، آتش را تذکره قرار دادیم که شما را به یاد ما بیندازه، به یاد قیامت بیندازه و همچنان وسیله استفاده برای مسافران، فقرا، مساکین، اغنیا، برای همه قرار دادیم. فسبح باسم ربک العظیم، پس پاکی پروردگارت را، پاکی نام پروردگارت را بیان بگو که العظیم و بسیار بزرگ است. فسبح، پس تسبیح بگو، پاکی بیان بگو، باسم ربک، نام پروردگارت را، العظیم که او ذات بزرگ است. بعد از خلقت انسان الله متعال از بین بردن او را مطرح کرد که اگر ما بخوایم شما را از بین میبریم، قوم دیگری را به وجود میاریم.
و از موت خبر داد که نحن قدرنا بینکم الموت. بعد از کشت و زراعت هم الله متعال چه گفت؟ لو نشاء لجعلناه حطاما، اگر بخواهیم او را کاه ریزه ریزه شده میگردانیم. بعد از آبم الله متعال چی گفت؟ لو نشاء جعلناه اجاجا، اگر بخواهیم این آب را آب شور و تلخ میگردانیم که از استفاده قابل استفاده دیگه نمی باشه. اما در مورد آتش وقتی که الله متعال از این نعمت ذکر کرد، در مورد ختم شدن آتش و از بین رفتن آتش چیزی نگفت. اینجا سکوت کرد و گفت که فسبح بسم ربک العظیم، تو پاکی نام پروردگار بزرگت را بیان بکن. اینجا یک هشدار است، یک هشدار هست، یک تنبیه هست که آتش جهنم نیست مخلوق دیگه از مخلوقات الله است که او دیگه ختم شدنی نیست، او در انتظارتان است. لذا بعد از ذکر آتش قضیه از بین رفتن او را یا نابود شدن او را الله متعال نمیکنه ذکرش، این همینطور میگذاره تا که انسان ها از آتش جهنم بترسن. بعد از این الله متعال اثبات حقانیت و رسالت پیامبر خود را ذکر میکنه. فلا اقسم بمواقع النجوم، فلا پس نیست آنطوری که مشرکین گمان میکنن. لا اقسم در سوره قیامه، در سوره بلد و اینجا هم فلا اقسم، در جاهایی که اینطور قسم الله متعال با حرف نفی آغاز می شود، این حرف نفی برای نفی زعم و گمانها و باورهای مخالفین هست. فلا نیست، پس نیست آنچه که شما گمان میکنید آنطور نیست، آنچه که شما باور دارید او درست نیست، حرفهایی که شما میزنید در مورد قیامت، در مورد پیامبر، او حقیقت نداره، او درست نیست. اقسمو، من قسم یاد میکنم. اینجا لا حرف نفی برای نفی فعل نیست، برای نفی ما قبل فعل است، برای نفی پندارهای مخالفین هست. یعنی فلا یعنی لیس الامر كما تزعمون یا كما زعمتم في القرآن او في البعث او في محمد صلی الله علیه و سلم. آنچه که شما گمان میکنید در مورد قرآن، در مورد پیامبر، در مورد قیامت، پیامبر را گاه شاعر، گاه ساحر، گاه کاهن میگویید، قرآن را گاه سحر و گاه شعر میخوانید، قیامت را شما دور از امکان فکر میکنید، فلا، پس آنطور نیست. اقسم بمواقع النجوم، اقسم بمواقع النجوم، ما قسم یاد میکنم به محل ستارگان، مواقع به محل های ستارگان، محل طلوع ستاره ها و محل غروب ستاره ها. ستاره ها که از مخلوقات بزرگ الله متعال هست، محل طلوع و غروب آنها نیز از خود ستاره ها عظمت میگیره. به این مخلوق بزرگ، به این مخلوقات بزرگ الله متعال و به مواقع طلوع و غروب آنها قسم یاد میکنه. مقسم علیه نیست چیزی بزرگتر از آن هست که او اثبات حقانیت قرآن، اثبات حقانیت رسالت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. فلا، پس نیست آنطوری که شما فکر میکنید. اقسم بمواقع النجوم، من قسم یاد میکنم به محل طلوع و غروب ستارگان. و انه لقسم لو تعلمون عظیم، یقینا این قسم اگر شما واقعا بدانید بسیار بزرگ است. چرا؟
چون ذاتی که قسم یاد کرده او بزرگ است و مخلوقی که قسم یاد کرده یکی از مخلوقات بزرگ الله متعال است که وسیله هدایت است. این ستاره ها برای مسافرین، برای کسایی که در شب سفر میکنن، در صحرا سفر میکنن، برای راندن شیاطین، برای زیبایی و زینت آسمان. پس ستاره‌ای که باعث هدایت انسانها در سفرهایشان می شود، در سفر دنیویشان، با او قسم یاد میکنه برای حقانیت قرآنی که او وسیله هدایت انسانها می شود برای سفر آخرتشان. پس هدایت نجوم، راهنمایی گرفتن از ستاره ها چی است؟ حسی هست. و هدایت گرفتن از قرآن چی است؟ هدایت گرفتن معنوی هست. و انه لقسم الله تعلمون عظیم، یقینا آن لقسم، البته قسمی هست که لو تعلمون، اگر بدانید. چطور قسم است؟ لقسم عظیم، عظیم صفت قسم است. و انه لقسم عظیم لو تعلمون، اگر شما پی ببرید و بدانید و درک داشته باشید، یقینا این قسم بسیار بزرگ هست. مقسم علیه چی است؟ برای چی الله متعال قسم یاد کرده اینجا؟ میگه انه لقرآن کریم، یقینا این قرآن گرامی هست، قرآن معزز هست، قرآن سخاوتمند و ارزشمند هست، قرآن نفع رسان هست که نفع او عام هست، شامل همه می شود. هر کسی که بخواه از قرآن استفاده بکنه میتونه از او استفاده بکنه. فی کتاب مکنون، این قرآن در کجاست؟ فی کتاب مکنون، در کتاب پنهان که او لوح محفوظ هست، در لوح محفوظ است. جایی که میشه مراد اما قرآن باشه که نسخه باشه که نزد فرشتگان بود. این قرآن در کتاب محفوظ هست، یعنی مصحفی که نزد فرشتگان بود که از دسترسی شیاطین محفوظ بود، نمیتونستن به او رسیدگی کرده و از او چیزی را دزدیده نمیتونستن. فی کتاب مکنون، در کتاب محفوظ است. مراد از کتاب محفوظ لوح محفوظ است که اونجا هم هست، و مراد از این کتابی که نزد ملائکه بود، قرآنی که نزد ملائکه بود و هم مراد باشه، اردوش محفوظ است که شیطان ها نه به لوح محفوظ رسیدگی کرده میتونستن، نه به کتاب و قرآنی که نزد نسخه که نزد فرشتگان بود. به هر دو رسیدگی کرده نمیتونستن، محفوظ شده بود. لا یمسه الا المطهرون، جز پاک ها لمس نمی کند او را. لا یمسه، دست نمی رساند او را، الا المطهرون، بجز پاک ها، مخلوقات پاکیزه الله متعال که ملائکه هاست. قرآن را دست نمی زنند، دسترسی ندارن به قرآن بجز مخلوقات پاک الله متعال که ملائکه هاست. مطهرون ملائکه هاست. بعضی ها از این آیت استدلال میکنن، میگوین لا یمسه، لمس نکنند، لمس نمیکنند قرآن را، الا المطهرون، مگر با وضوها. برای لمس کردن قرآن، برای دست زدن قرآن، طهارت و وضو را کسی که لازمی میدانن از این آیت استدلال میکنن. و همینطور احادیثی هم از پیامبر صلی الله علیه و سلم که میفرمایند لا یمس القرآن الا طاهرون، لمس نکند قرآن را
بجز انسان پاک. و کسانی که میگویند که برای لمس کردن قرآن وضو شرط نیست، اینجا مطهرون را میگن مراد از این ملائکه است، و در احادیث که طاهر میگن مراد از او مؤمن است. هر مؤمن پاک می باشد. هر مؤمن پاک می باشد. باری ابو هریره رضی الله عنه که نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده بود، پیش از این که با پیامبر سلام بکند و ملاقات بکند غایب شد. رفت چند دقیقه بعد آمد. پیامبر پرسید که کجا گم شدی تو ای ابو هریره؟ گفت ای رسول الله من جنوب بودم، نخواستم که در حالت ناپاکی به شما دست بتم یا مصافحه بکنم همراهتان. پیامبر اونجا گفت که مؤمن نجس نمی باشد، در حالت جنابت هم میتواند که با برادر مسلمانش مصافحه بکند، دست بزند. کسانی که طهارت را برای لمس قرآن ضروری نمیدانند، واجب نمیدانند، اونها باز کلمه طاهری که در احادیث می آید میگن مراد از این پاکی معنوی هست، مراد از این پاکی ایمان هست. هر مؤمن پاک می باشه، مؤمن نجس نمی باشه. اما البته اولا و افضل این است که انسان قرآن را با وضو لمس بکنه بگیره، اما خواندنش از حفظ اگر باشه بدون وضو اشکال نداره. البته بحث روی مصحف در دست گرفتن هست. لا یمسه الا المطهرون، لمس نمی کنن او را، دست نمی رسانند به او الا المطهرون، جز پاکان، که مراد از چی است؟ فرشتگان است. قرآنی که در لوح محفوظ باشه یا قرآنی که در نزد ملائکه باشه. تنزیل من رب العالمین، این قرآن نازل شده از جانب کی است؟ نازل شدن قرآن از سوی کی است؟ من رب العالمین، از سوی پروردگار عالمیان هست، پروردگار جهانیان هست. از جانب پروردگار این قرآن نازل شده است. سپس الله متعال توبیخ میکنه مخالفین و مشرکین. بعد از اینکه اوصاف قرآن را ذکر کرد، کسانی که در حقانیت قرآن شک دارن، اونها را الله متعال در آیات بعدی توبیخ میکنه. میگه افبهذا الحدیث انتم مدهنون، آیا پس به این سخن که قرآن مراد هست، به این حدیث، به این سخن، به این کتاب، انتم مدهنون، شما دچار غفلت هستید، دچار سهلنگاری هستید؟ آیا شما در مورد قرآن سهلنگاری میکنید، سازشکاری میکنید؟ آیا در مورد این کتاب که قرآن است انتم مدهنون، شما سهلنگاری میکنید، غفلت میکنید یا مدارا میکنید، سازشکاری میکنید، به او یقین و باور نمیکنید؟ و تجعلون رزقکم، و میگردانید شکر روزیتان را. رزقکم اینجا به معنای شکر رزقکم، و میگردانید، قرار میدهید شکر این روزیتان را، این رزقتان را که ما براتان دادیم، شکر این را چی میگردانید؟ انکم تکذبون، که شما تکذیب میکنید. قرآن را که ما برای شما نازل کردیم نعمت بزرگی هست. این نعمت را باید شکرگزاری میکردید. شکرگزاری این چی بود؟ که به او ایمان می آوردید. اما شما شکر شما چگونه بوده؟ که او را تکذیب کردید. و تجعلون رزقکم، و میگردانید شکر رزقتان را، شکرانه این روزیتان را، در حالی که مقتضای شکرانه نعمت الله متعال چی است؟ که ایمان آوردن به او است، تصدیق قرآن هست. اما شما برعکس شکرانه چی را قرار دادید؟ انکم تکذبون، اینکه
شما تکذیب میکنید قرآن را. پس اینجا مراد از رزقکم چی است؟ شکر رزقکم، شکر رزقکم. یا اینکه مضاف اینجا محذوف نمیگیریم و رزق را به معنای خودش میگیریم، یعنی به معنای سهم و حصه، روزی که سهم و حصه هست. و تجعلون رزقکم، و قرار میدهید سهم خود را، حصه خود را در مورد قرآن، سهم خود را از قرآن چه قرار میدهید؟ انکم تکذبون، که شما به او تکذیب میکنید. سهم شما از قرآن باید ایمان به او باشه، تلاوت او باشه، باور او باشه، عمل به او باشه. اما سهم شما از قرآن چی است؟ تکذیب او هست، که به قرآن تکذیب میکنید. اگر مراد از شکر رزق باشه، روایتی هست که به این دلالت میکنه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما از پیامبر صلی الله علیه و سلم این روایت را نقل میکنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که اصبح من الناس شاکرون و منهم کافرون. تعداد از مردم صبح کردن امروز شکرگزار و تعدادشان ناشکر و ناسپاس. چطور؟ آن شب باران شد، فردا تعداد گفتند که مطرنا بفضل الله، و فضل و احسان الله متعال بر ما باران نازل شد. و تعداد گفتند که مطرنا بنوع کذا و کذا، به سبب برج فلانی و فلانی باران بارید بر ما. پیامبر گفت که تعداد از مردم امصبح شکرگزار صبح کردن و تعداد ناسپاس قرار گرفتن و ناشکری کردن، کفران کردن. گفتن چطور؟ پیامبر گفت که کسانی که گفتن که این باران رحمت الله بود و فضل الله بر ما نازل شد، اینها شکرگزاری کردن نعمت را. و کسانی که گفتن که به خاطر فلان ستاره و فلان برج این باران آمد، اینها ناسپاسی کردن. سپس همین آیات را پیامبر صلی الله علیه و سلم تلاوت کردن. این آیات در همین داستان نازل شد، از فلا اقسم بمواقع النجوم تا آیت و تجعلون رزقکم انکم تکذبون، که شما شکر این روزی که من به شما دادم، نعمت باران را که به شما پایان کردم، به جایی که شکرانه او را به جا می آوردین و می گفتین که به فضل الله باران نازل شد، شما گفتید که به خاطر فلان برج و فلان ستاره بر ما نازل شد. پس این آیات اینجا نازل شد. و تجعلون رزقکم، و شما میگردانید شکرانه روزیتان را که او را تکذیب میکنید. شکرانه روزی، رزق اینجا قرآن مراد هست. شکرانه او را که باید ایمان و عمل به او باشه، شما به جای ایمان و عمل تکذیب کردید. اگر مراد از رزق اینجا باران باشه، گردان دید شما سهمتان را از این رزق و روزی که ما به شما نازل کردیم که او را تکذیب کردید، ناسپاسی کردید. به جای اینکه بگویید که مطرنا بحمد الله و فضل الله، که این باران به فضل و احسان الله نازل شده، او را به سوی برج ها و ستاره ها و این آن نسبت دادید. سپس الله متعال در مورد احتضار، حالت احتضار یا جان کندن، که برای کسی وقتی که جان کندن می آید، وقت جان کندنش می آید، وقت قبض روحش می آید، و درماندگی اطرافیان او را الله متعال به تصویر می کشد. فلولا
اذا بلغت الحلقوم. فلولا، پس چرا نه؟ اذا بلغت الحلقوم، وقتی که برسد روح به حلقوم، وقتی بیرون شدن روح از بدن، وقت جان کندن، که روح به گلو میرسه. فلولا اذا بلغت الحلقوم تمنعونه، وقتی که روح به حلقوم میرسه چرا شما او وقت او را باز نمیدارید؟ یعنی از مردن چرا نجات نمیدهید؟ روح را از بیرون شدن چرا منع نمیکنید؟ و انتم حینئذ، و شما در آن وقت تنظرون، میبینید، نگاه میکنید که این فرزندتان، پدرتان، مادرتان، عزیزتان، دوستتان داره مرحله جان کندن در سپری میکنه و روح او از بدن او جدا میشوه. شما نه او را دور داده میتونید روح او را، و نه هیچ کاری از دستتان میاد، فقط نظاره‌گر هستید و میبینید. و نحن اقرب الیه منکم، و ما نزدیکتر هستیم به او از شما کرده، از نگاه قوت و قدرت یا فرشتگان ما که در فرشتگان موت، ملک الموت و همراهان او، به او نزدیکتر، به او انسان نزدیکتر هستیم که جان او را میگیریم. ولکن لا تبصرون، لیکن شما نمیبینید، او ملائکه ها را نمیبینید و دیگه بینایی حقیقی شما کور شده که حق را بپذیرید، قرآن را بپذیرید، به الله ایمان بیارید، به قیامت ایمان بیارید. شما هر دو را دیده نمیتونید، نه حقایق را درک کرده ایمان میارید و نه ملائکه های ما که وقتی اونجا قبض روح میکنن نه اونها را میبینید. فلولا این کنتم، پس اگر شما هستید، فکر میکنید که شما غیر مدینین هستید. غیر مدینین، غیر جزا داده شدگان. مدینین کسانی که جزا داده میشوند، حساب و کتاب میشوند، مجازات میشوند. اگر شما، الله متعال به مشرکین میگه، به کسایی که به زندگی بعد از مرگ ایمان نداره، الله میگه فلولا این کنتم، پس چرا نه اگر شما هستید غیر مدینین، غیر مجازات شوندگان. یعنی شما فکر میکنید که حساب و کتاب نیست، قیامت نیست، پاداش و حساب نیست، شما نه مجازات میشوید نه حساب و کتاب میشوید. اگر هستید شما غیر مدینین، غیر حساب و کتاب شده، غیر مجازات شونده اگر هستید، ترجعونها این کنتم صادقین، اگر شما واقعا غیر مجازات شونده هستید، ترجعونها، میگردانید او را، این روح را دوباره به بدن. این کنتم صادقین، اگر شما در حرفتان صادق هستید که شما مجازات نمیشوید. اگر فکر میکنید قیامت نیست، حساب و کتاب نیست، مجازات نیست، اگر شما به این باور هستید، اگر همین عقیده و باور شما اگر همین است که محاسبه نمیشوید، پس چرا روح را به جسد بر نمیگردانید؟ اگر واقعا شما راستگوی هستید، وقتی که شما صلاحیت، کنترل و سیطره بالای روح ندارید، نمیتوانید که او را نگه دارید، پس در جسد او میت بگذارید تا بیرون نشود و او نمیرد، وقتی این همه به دست شما نیست، این همه به دست کسی دیگه است که اینها را انجام میدهد، این تصرف ها را میکند، پس چرا حرف او را رد میکنید؟ نه از خودتان کاری ساخته است، هیچ کاری هم نیستید، و کسی که میگه من همه کار هستم، من اینها را انجام میدم، باز حرف او را قبول نمیکنید که میگه حساب و کتابی است، روزی جزا هست، یوم الدین هست، شما حساب و کتاب میشوید از اعمالتان. نه خودتان کاری از دستتان برمی آید و نه ذات خالقی که همه کار است، و نه حرف او را گوش میکنید و باور میکنید. فلولا این کنتم غیر مدینین،
پس چرا نه؟ اگر شما بودید غیر مجازات شونده ترجعونها، برمیگرداندید او را، روح را پس به جسد. این کنتم صادقین، اگر شما در این حرفتان صادق هستید که حساب و کتاب نمیشوید. یا اینکه ترجعونها فعل مضارع به معنای امر ترجمه کنیم میشود. اگر شما واقعا غیر مجازات شونده هستید، غیر حساب و کتاب شونده هستید، ترجعونها، برگردانید روح را. این تحدی است از جانب الله، برگردانید روح را به این جسد اگر شما صادق هستید. سپس الله متعال آن سه گروه را که قبلا ذکر کرد، وضعیت اونها را در این وقت احتضار، وقت سکرات الموت، وقت جان کندن، حالت اونها را برای ما بیان میکنه که وضعیت آنها چگونه می باشند. این کسی که قبض روح می شود، روحش به حلقومش رسیده، شما هم در اطراف اون نشستین و نظارگر هستین، هیچ کاری هم از دستتان نیست. الله میگه ما به قدرت و توانایی خود یا توسط فرشتگان خود به او نزدیکتر هستیم. شما نه ملائکه ها را میبینید و نه حقایق را دیده میتونید. اگر شما فکر میکنید که غیر مدین، غیر مجازات شونده، غیر جزا داده شده هستید، روح را برمیگردانید. اگر شما در ادعایتان صادق هستید، روح را به جسد برمیگردانید. این کارها از دست شما نمیآید، از اینها شما خلاص هستید. حالا بیاین که من براتان او سه گروهی که قبلا ذکر شد، مقربین، اصحاب الیمین و اصحاب الشمال، که در وقت احتضار، در وقت سکرات الموت، ملائکه های قبض روح وقتی که میآیند، آنها برخوردشان با اینها چگونه می باشند. الله میگه فاما ان کان من المقربین، فاما ان کان من المقربین، پس اگر باشد آن میت، کسی که قبض روح می شود، اگر او باشد من المقربین، از جمله مقربین، از دسته اول، پس پیشروی از او در هنگام قبض روح برش چی نشان داده می شود؟ برای او چی می باشه؟ پس از مرگ فروحون، پس برای او راحت و آسایش است. پس از مرگ برش چی است؟ آسایش و راحت است. روحون راحتی هست. و ریحان، و گلهای خوشبو است در خدمت او، در استقبال او. و جنت و نعیم، و جنت پر از میوه ها، پر از نعمت ها در استقبال او است، اگر از مقربین باشن. خب اگر از اصحاب الیمین باشن، و اما ان کان من اصحاب الیمین، اما اگر از جمله صاحبان دست راست باشه، فسلام لک، برش گفته می شود که سلام بر تو، من اصحاب الیمین، از جمله، از طرف، سلام بر تو از طرف صاحبان دست راست، یعنی همدیوالا و دوستای تو که در اصحاب الیمین هستن، از طرف اونها به تو سلام باد. اصحاب الیمینی که قبلا رفتن، از جانب اونها ملائکه برای این دوست جدیدشان سلام میرسانند. یا اینکه سلامتی باد بر تو، ملائکه برش میگن که سلام بر تو، تو از جمله اصحاب یمین هستی. یا خبر است اینجا که تو از جمله اصحاب یمین هستی، یا اینکه سلام اصحاب یمین دیگر را به این دوست جدیدشان میرسانند. هر دو معنا درست است. سلام باشه برای تو از جانب اصحاب یمین که اونها سلام روان کردن برات، سلام میگن، یا اینکه سلام بر تو باد، انت من اصحاب الیمین، تو از جمله اصحاب یمین هستی. و اما ان کان من المکذبین الضالین، گروه سوم، اما اگر باشد، و اما ان کان، اگر باشد، این محتضر، این کسی که در سکرات الموت قرار گرفته، من المکذبین، از تکذیب کنندگان باشه، الضالین، از گمراهان باشه، برای چی است؟ فنزل من حمیم، فنزل من حمیم، برای او مهمانی است از آب جوش. فنزل من حمیم، اگر از جمله اصحاب
شمال اصحاب مشأمه یا از مکذبین و ضالین اگر هست، فنزل من حمیم، پس مهمانی از او، استقبال و پذیرایی از او چی است؟ نزول، پذیرایی او، استقبال از او، من حمیم، از آب جوش است. دیگه چی؟ تنها آب جوش؟ نه، و تصلیت جحیم، و داخل شدن در جهنم است. داخل شدن در جهنم است. وقتی که ملائکه های موت، ملک الموت نزد انسان ها بیایه، انسان ها اینجا قسمی که در آیات ذکر شد در وقت 3 گروه هستن. چند گروه هستن؟ 3 گروه هستن، 3 قسم: مقربین، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال. برای مقربین راحتی و خوشبوها و بهشت است. برای اصحاب یمین هم گفته می شود که سلام به تو از طرف اصحاب الیمین. و برای مکذبین ضالین هم مهمانی و استقبال و پذیرایی از او با آب جوش می شود و سپس در جهنم انداخته می شود. در حدیث می آید پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرمایند که وقتی که موت کسی فرا برسه، ملائکه های موت می آیند. اگر این مرد صالح باشه، برش می گویند که اخرجی ایتها النفس الطیبه، بیرون شو ای روح پاک، کانت فی الجسد الطیب، روح پاکی که بود در جسد پاک. اخرجی حمیده، بیرون شو در حال مدح شده، تعریف شده. و ابشری بروح و ریحان و رب غیر غضبان، مژده باد به تو بچی، بروح براحتی، آسایش، و ریحان و خوشبوها، گلهای خوشبوی بهشت، و رب غیر غضبان، مژده باد به تو به پروردگاری که قهر نیست بر تو. میگن همین کلمات را اینها نزد میت تکرار میکنن تا اینکه روح از او به آرامی از جسدش بیرون میشود. اما اگر غیر ای بود، اگر از جمله مکذبین و ضالین بود، برش وقتی که مرگش فرا میرسه، ملائکه های موت میآیه، میگویند که اخرجی ایتها النفس الخبیثه کانت فی الجسد الخبیث، بیرون شو ای روح ناپاک و خبیث که در یک جسد ناپاک بودی. اخرجی ذمیمه، نکوهیده و مذموم بیرون شو، بدگویی شده بیرون شو. و ابشری، برای بشارت هم هست، مژده هم هست. از چی؟ به حمیم، به آب گرم، و غساق و خونابه جهنمیان که بوی متعفن دارد. و آخر من شکله ازواج، و عذابهای دیگری هم مثل این. این کلمات را برش تکرار میکنن تا که از جسد او بیرون میشود. نسأل الله العفو والعافیه. در حدیث دیگر بیایه پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که کسی که لقای الله، ملاقات الله را دوست داشته باشه، الله هم ملاقات او را دوست می‌داره. من احب لقاء الله احب الله لقاءه، و من کره لقاء الله کره الله لقاءه. کسی که ملاقات الله را دوست داشته باشه، الله هم ملاقات او را دوست می‌داره، و کسی که از ملاقات الله نفرت داشته باشه و ناپسند بکنه، الله نیز از ملاقات او ناپسند میکنه و بد میبینه ملاقات او را. عایشه رضی الله عنها یا بعضی دیگری از ازواج نبی صلی الله علیه و سلم و امهات المؤمنین با تعجب پرسیدن، گفتن انا لنکره الموت، ما همه مرگ را خوب نمیبینیم، ناپسند میکنیم موت را، مردن را کسی خوش نداره از ما. پس به این معناست که الله
ما ملاقات الله را یعنی بد دیدیم، الله ما را بد میبینه. پیامبر گفت لیس ذاک، نه هدف من این نبود. هدف من مراد از ملاقات حالا نبود که کسی موت را دوست داشته باشه یا نداشته باشه، بلکه این دوست داشتن ملاقات الله چی وقت است؟ وقتی که سکرات الموت، وقتی که مرگ فرا میرسه. سپس پیامبر گفت که این در وقت سکرات الموت است، وقتی که مؤمن موتش فرا میرسه بر رضوان الله متعال بشارت داده می شود و اونجا دیگه هیچ چیزی برش محبوب تر از آنچه که پیش رویش است نیست. اونجا محبت او به ملاقات الله اونجا هدف است. وقتی برش گفته می شود که ای روح پاک که در جسد پاک بودی بیرون شو بروح و روحان و رب غیر غضبان، وقتی که برش این بشارت ها داده می شود از اکرام و نعمت الله متعال، هیچ چیز دیگه نزد او میت و او کسی که در حالت مردن است محبوب تر از آنچه که پیش رویش است نیست. او دیگه نه اولاد به یادش میاد، نه فرزند به یادش میاد، نه همسر به یادش میاد، نه دنیا و خانه و خانواده. محبوب ترین چیز پیش رویش می باشه. محبت الله، لقای الله را دوست می داشته باشه و الله هم ملاقات او را دوست می داره. اما اگر کافر باشه، وقتی که سکرات الموتش می آید، در امو وقت برآمدن روح به عذاب الله متعال خبر داده می شود. قسمی که در حدیث بالا گفته می شود که اخرجی ایتها النفس الخبیثه کان فی الجسد الخبیث، به سوی عذاب الله متعال فرا خوانده می شود. هیچ چیزی در اونجا ناپسندتر برش از آنچه که پیش روش است نیست. بدترین چیزی که میبینه رفتن پیش رو است اونجا، به سوی مرگ و به سوی آن همه عذاب ها. ای هم ناپسند میکنه و الله هم ملاقات ایره خوش نداره. در روایت دیگر میگه که پیامبر در مجلس اصحابشان ایره گفتن، اصحاب گریه کردن که ما هیچ کدام ما موت خوش نداریم، همه ما از موت میترسیم. پیامبر باز عین توضیح را داد که هدف از این محبت ملاقات الله این در وقت سکرات الموت است. الله متعال آن محبت را نصیب همه ما بگردانه. وقتی که اونجا برش بشارت جنت و نعمتهای الله برش داده می شود، دیگه دنیا را فراموش میکنه، میخواه هر چه عاجل بره به ملاقات الله متعال. و الله نیز به صبرانه منتظر ملاقات این بنده خود می باشه و او را ملاقات او را دوست می داره. اما اگر برعکس بود قضیه، رفتن در پیش بدترین چیز برش است و الله نیز ملاقات او را بد می بینه. الله متعال محبت ملاقات خود را در وقت و بشارت به این نعمتها را نصیب همه ما بگرداند. و اما این کان من المکذبین الضالین، و اگر باشد از جمله تکذیب کنندگان گمراه، فنزل من حمیم، مهمانی از او چی است؟ از آب جوش است. و تصلیت جحیم، و داخل شدن در جحیم هست، در جهنم هست. سپس الله متعال در اخیر اثبات حقانیت قرآن را بیان میکنه. ان هذا لهو حق الیقین، یقینا این البته سخن یقینی و حقیقی است. کدام؟ این سه حالتی که برای این سه گروه در هنگام سکرات الموت رخ میده این حق است. این مراد باشه هم صحیح است. این موضوعاتی که در این سوره بیان شد این همه حق است. این مراد باشه این هم درست است. مراد از این بعث بعد الموت باشه و هم درست است. مراد از این کل قرآن باشه هم درست است. همش میشه که به این اسم اشاره را به سوی هر کدامش مراد بگیریم. این هذا یقینا، این قرآن و این سوره واقعه و آنچه که در مورد این سه گروه ذکر شد، در مورد قیامت ذکر شد، این هذا یقینا، اینها همه لهو حق الیقین، البته او هست حق
یقینی. فسبح، پس تو پاکی بیان بکن، بسم ربک، نام پروردگارت را، العظیم، که او ذات بزرگ است. اللهم انا نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. این بود ترجمه و تفسیر مختصر این آیات سوره واقعه. امیدوارم مستفید شده باشین. جزاکم الله خیرا و بارک.